در جمهوری تاجیکستان روز مدافع شهروندی همچون یک سنه مهم جهت بلند برداشتن سطح آمادگی اهالی به حالتهای فوق‌العاده تجلیل می‌گردد. در دایره این روز در سراسر کشور از جمله در مؤسسه‌های تعلیمی یک قطار چاره‌بینی‌های آموزشی و معرفتی برگزار گردیدند. از جمله در شهر و ناحیه‌های ولایت سوغد آزمون ولایتی رسمی بهترین بین خوانندگان صنف‌های 1 و 11 در موضوع بی‌خطری از سوختار راه اندازی گردید. مقصد اساسی آزمون این بلند برداشتن سویه دانش طالب علمان مؤسسه‌های تحصیلات ابتدایی، عمومی، اساسی و میانه عمومی عاید پیشگیری نمودن حادثه‌های ناشی سوختار و قاعده‌های بی‌خطری سوختار میباشد. اینچنین در بین خوانندگان تربیت نمودن مناسبت احتیاطکارانه با مالکیت جمعیتی و شخصی، انکشاف مهارت بدیعی و ایجادی در ساحه بی‌خطری از سوختار میباشد. در آزمون خوانندگان با پیشنهاد رسم‌های ایجادی خود موضوعهای گوناگون از جمله سبب‌های سر زدن سوختار، عاقبت‌های آن و راه‌های پیشگیری را انعکاس نمودند. توسط چنین کارهای ایجادی خوانندگان دانش‌های نظریوی خود را تقویت بخشیده، همزمان قابلیت ایجادی خود را نیز رشد دادند. طبق نظامنامه آزمون در چند مرحله برگزار گردیده بهترین کارهای ایجادی به دور ولایتی پیشنهاد گردیدند. غالبان دور ولایتی آزمونی مذکور به دور جمهوریوی راه خط گرفته، آنها با تحفه‌های خاطروی و سپاسنامه‌ها قدردانی شدند. همزمان بخشیده به روز مدافع شهروندی در گیمنازی رقم 1 شهر خوجه نیز چاره‌بینی آموزشی برگزار گردید. در دایره آن خوانندگان با قاعده‌های اساسی بی‌خطری هنگام رخ دادن سوختار و دیگر حالت‌های فوق‌العاده شناس شدند. ضمن مشق‌های عملی خوانندگان طرز درستی برآمدن از بنا در حالت اضطراری، استفاده راه‌های احتیاطی و رسانیدن یاری اولیه را آموختند. هدف گذراندن این روز برای باز هم به خوانندگان کارهای فهماندگی کردند که هنگام حالت‌های فوق‌العاده چی باید کرد و از چی باید کار را آغاز نمایند. امروز خوانندگان صنف‌های 9, 10, 11 آمادگی خود را عاید حالت‌های فوق‌العاده نشان دادند و ما امروز کل آموزگاران باوری کامل داریم که خوانندگان ما علاقه معلومات عاید حالت‌های فوق‌العاده و نمودهای حالت‌های فوق‌العاده آگاهی پیدا کردند. با برابری زدن بانگ خطر احتمالی، حالت اواکواسیونی، نمایش عملی گروه‌های غیر نظامی و شعبه حالت‌های فوق‌العاده خدمات طبی سوختار نشانی با مهارت بلند اجرا کرده شد. حالت‌های به وقوع آمده از جمله سوختار فوراً برطرف کرده شدند. جلب خوانندگان به چنین چاره‌بینی‌ها برای تشکل فرهنگ بی‌خطری و مسئولیت شناسی زمینه مساعد فراهم می‌آورد، زیرا محض دانش و ملکه درست می‌تواند در حالت‌های ناگوار از تلفات جانی و مادی پیشگیری نماید.